قربونت برم، تو خیلی خفنی. چرا؟ فقط چون آموزش میبینی. همین. بسه. همین که قبول کردی پول بدی بابت آموزش دیدن، دمت گرم. یعنی تو مدارت بالاست، یعنی تو 4% هستی. 4% فقط اونایی نیستن که مولتی تریلیاردرن. همین که تو قبول کردی در بین این همه آدم 80 میلیون نفر تو ایران هستن و تو قبول کردی که پول بدی بابت آموزش، یعنی مدارت خیلی بالاست. همین که زامبی نیستی یعنی مدارت خیلی بالاست. اولین و مهمترین نشونه زامبی نبودن این که افزار زندگی خودت دستته و از دیگران تأثیر نمیپذیری، یعنی که پول میدی بابت آموزش. اینی که اینقدرم اصرار میکنم یعنی این که اولویتته، ارزش قائل میشی و تو مدارت بالاست و تو اون پتانسیل رو داری برای اینکه به اون رویاهات برسی. ثروت، رابطه عاطفی، خوب، هر چیزی که هست. حالا توی این دوره ثروته و من به تو تبریک میگم برای شرکت در دوره بی‌نظیر شماره 1. بعد از اینکه ما دوره VIP رو لانچ کردیم و 80,000 نفر در این دوره شرکت کردن و بدون اغراق دارم بهتون میگم انقلابی شد در بحث کسب و کار و کسب درآمد برای جوانان و حالا افراد دیگری که در این دوره شرکت کردن. خیلی هم بودن 50 سالشون بوده، 60 سالشون بوده، اومدن مثل یک شیرزن، مرد و مردونه اومدن و در دوره شرکت کردن و اجرا کردن و به درآمدهای خوب رسیدن، یا بیشتر ولی جوانای بین 17 سال تا 35 سال در این دوره شرکت کردن و به درآمدهای خوب رسیدن. بعد از اون دوره من تجربیات بسیار زیادی کسب کردم. 80,000 نفر در این دوره شرکت کردن. من رفتم کسب و کارهاشون رو دیدم، نقاط ضعفشون و نقاط قوتشون. یه سریا به درآمدهای مثبت 5 میلیارد تومان، به فروش 20 میلیارد تومان، فروش 20 میلیارد تومان، درآمدهای 5 میلیارد تومان، 6 میلیارد تومان در ماه خالص رسیدن. یه سریا به درآمد 1 میلیارد تومان رسیدن، یه سریا به درآمد 500 میلیون تومان، 200 میلیون تومان، 60 میلیون تومان رسیدن. و من اینها رو تحلیل و بررسی کردم. یه سری اصلا به درآمد نرسیدن، من تحلیل و بررسی کردم اینا رو. چه دلیلی داشته به درآمد نرسیدن؟ چه دلیلی داشته به درآمد 500 میلیون رسیدن؟ اونایی که به درآمد 5 میلیارد تومان سود خالص ماهانه رسیدن چیکار کردن؟ اومدم تحلیل و بررسی کردم. برام خیلی جالب بود چطوری به این درآمدها رسیدن. چی شد که یه سری به درآمد نرسیدن؟ از نظر ذهنی چه مشکلاتی برای بعد از اون دوره من تجربیات بسیار زیادی کسب کردم. 80,000 نفر در این دوره شرکت کردن. من رفتم کسب و کارهاشون رو دیدم، نقاط ضعفشون و نقاط قوتشون. یه سریا به درآمدهای مثبت 5 میلیارد تومان، به فروش 20 میلیارد تومان، فروش 20 میلیارد تومان، درآمدهای 5 میلیارد تومان، 6 میلیارد تومان در ماه خالص رسیدن. یه سریا به درآمد 1 میلیارد تومان رسیدن، یه سریا به درآمد 500 میلیون تومان، 200 میلیون تومان، 60 میلیون تومان رسیدن. و من اینها رو تحلیل و بررسی کردم. یه سری اصلا به درآمد نرسیدن، من تحلیل و بررسی کردم اینا رو. چه دلیلی داشته به درآمد نرسیدن؟ چه دلیلی داشته به درآمد 500 میلیون رسیدن؟ اونایی که به درآمد 5 میلیارد تومان سود خالص ماهانه رسیدن چیکار کردن؟ اومدم تحلیل و بررسی کردم. برام خیلی جالب بود چطوری به این درآمدها رسیدن. چی شد که یه سری به درآمد نرسیدن؟ از نظر ذهنی چه مشکلاتی برای داشتم گفتم من این چه اسلایداییه؟ قراره این دوباره چه قوقایی به پا بکنه؟ و واقعا من فکر نمی‌کردم دوره VIP اینقدر نتیجه بده، ولی این دوره رو میدونم قراره چقدر نتیجه بده. من اینقدر که دارم ازش تعریف میکنم چون میدونم در ادامه قراره چه مطالبی به شما برسه. این دوره، این اسلایدایی که دارید میبینید، این اسلایدایی که برای دوره آنلاین من دارم ضبطش میکنم، نه تنها حاصل نتایج اون همه تحقیق و بررسی و آموزش های اون اینجور چیزاست. ما اومدیم 1 2 3 4 تا کارگاه حضوری شماره 1 برگزار کردیم. بعد من از بچه‌ها کردم 4 تا دوره اضافه کم کردم، تحلیل کردم.
اسلایدر رو عوض کردم، یه سری رو طرز حتی جمله بندیم رو هم عوض کردم، یه سری متنا رو اضافه کردم، متنا رو کم کردم، اسلاید اضافه کردم، اسلاید کم کردم، فیلم اضافه کردم، طرز گفتارم رو عوض کردم، تا اینکه در 4مین ادیت و تحلیل و بررسی و ادیتی که انجام شد دیگه وقتی از بچه‌ها میپرسن بچه‌ها ابهامی دارید، دیگه کسی چیزی نمیگه ابهامی دارم و متوجه میشدم که پس این اوکیه دیگه، این اسلایده دیگه به بهینه ترین حالت ممکنش رسیده و کاملا جا افتاده، مثل یه قرمه سبزی خوشمزه‌ای که وقتی که میل میکنی کیف میکنی، تو هم زمانی که این اسلایده رو میبینی کیف میکنی و میبینی آها هیچ ابهامی برام باقی نمونده. فقط یه چیزی هم بهتون بگم، چون که کارگاهاش برگزار شد و من دیدم یه سری از آدما با هم بهونه میگیرن چقدر این بشر، این دختر، این پسر چقدر واقعا توانایی داره، چقدر خلاقیت داره، چقدر فکرش کار میکنه، ولی به خاطر اینکه زامبیا روش تاثیر گذاشته بودن، میدونی خود کمبین بود، از مغزش نمیخواست کار بکشه، هیچ سوال میپرسید و من اونجا بهشون سخت میگرفتم، تندی میکردم بهشون تا اینا به خودشون بیان. واقعا من در ادامه، در اسلایدهای بعدی یا در ادامه که میرم ممکنه یه مقدار باهات تند صحبت کنم، ممکنه بهت تندی کنم، بلند باهات صحبت کنم، یه جایی ممکنه دعوت کنم. لطفا از دست من ناراحت نشو و بدون که به خدا قسم از روی دوست داشتن برادران است، چون من تو رو خیلی دوستت دارم. من خیلی از نظر نتایجی که خواستم بگیرم خیلی نتایج عالی گرفتم و الان تمام هدفم 99% تلاشی که دارم میکنم اینه که واقعا تو به نتیجه برسی. یعنی این تنها دلخوشی منه، پول اصلا خوشحالم دیگه نمیکنه اصلا. خب و فقط این که تو این دوره رو ببینی و بگی آها من نتیجه گرفتم، برای خانوادم شرایط بهتری فراهم کردم، این برای من خیلی بیشتر ارزش داره، خیلی بیشتر کیف میکنم. به خاطر همینه در ادامه ممکنه با تندی صحبت کنم، دعوت بکنم، اخم بکنم، داد بزنم. هر جا که این شکلی از من دیدین از من ناراحت نشدن که بابا این چرا خشنه، نه از رو دوست داشتنه، چون میدونم چقدر تو میتونی به ثروت‌های زیادی برسی، چقدر پول در ایران زیاده. فقط میخوام به خودت بیای اطلاعاتم بگیری، تمومه. پس اصلا ناراحت نشو، بیا با هم دیگه مرد و مردونه، خانوما مثل شیر زن با من همراه باشی که بریم با هم دیگه به امید خدا یک دوره عالی رو بسازیم، در کسب و کارشون پیاده سازی بکنیم و بوم بتره کنیم. عزیز دلم قراره چه اتفاقی بیفته؟ من میخوام یک ویژن بهت بدم که قراره این کارا رو بکنیم، به این نتایج برسیم که وقتی که میریم داخل راهکارا و بهت میگم این کارو کن، این کارو کن، این کارو کن، تو نگی خب برای من چرا باید این کارو انجام بدم. الان یک ویژن کلی بهت میدم که کاری که بهت میگم رو با انگیزه و بدونی، با چشم باز و آگاهانه اجرا بکنی. توی این دوره قراره یک جوری اجرا بکنی و جوری قراره بیزنست رو ببری جلو، جوری قراره محصولت رو معرفی بکنی، قراره به جای اینکه التماس مشتری رو کنیم که بیاد ازمون خرید کنه، کاری کنیم برای خرید محصولمون صف بکشن. ما قراره این کار رو انجام بدیم. یعنی چی؟ یعنی اول میام نیچه کمپین خودم رو پیدا میکنم. در اولین بخش بهت میگم یعنی چی. من نیچه کمپین خودم رو پیدا میکنم. وقتی که نیچم رو پیدا کردم، بعد یاد میگیرم با تبلیغات کلی فالوور جذب کنم. تبلیغات رو یاد میگیرم. حالا همزمان با تبلیغ که میکنم، آدما میان بهتون میگم چطوری پست بذارید، چطوری استوری بذارید، چطوری لایو بذارید که هم بهت علاقه‌مند بشه و هم تو رو متخصص بشناسه. تمام بهت علاقه‌مند بشه، تو رو متخصص بشناسه، بهت اعتماد میکنه. حالا ما الان کلی فالوور داریم که هم ما رو میشناسن، هم پست و استوری و لایوامون رو دیدن که براشون گذاشتیم و الان به ما اعتماد کردن. چه اتفاقی افتاد؟ پس من میام تبلیغ میرم، آدما رو جذب میکنم، پست و استوری و لایو اونطوری که من بهتون میگم براش
پس من میام تبلیغ میرم، آدم ها رو جذب میکنم، پست و استوری و لایو اونطوری که من بهتون میگم براشون میذارید. با این کار تو رو دوستت خواهند داشت. چرا دوستت دارن؟ چون ابهاماتشون رو رفع کردید، بهش آموزش دادی، ابهاماتش رفع شده، متوجهش کردی که آقا من تو رو دوستت دارم، به فکرتم، پس دوستت خواهد داشت. و دو، وقتی که می حرفای خوب براش میزنی میگه ای دمش گرم چقدر تو کارش متخصصه، فلان آرایشگر، فلان فروشنده پوشاک، فلان فروشنده بیمه، فلان دکوراتور، فلان طراح، فلان مدرس، فلان فروشنده اطلاعات، دمش گرم چقدر تو کارش متخصصه، هم تو رو دوستت داره، هم بهت اعتماد میکنه و ازت میخره. حالا وقتی که بهت اطمینان کرد، حالا روی محصولمون کمپین میریم. من دقیقاً قدم به قدم اینو بهت رو میگم. کمپین میدیم. پس بحث کمپین یعنی یه پیشنهاد رد نشدنی بهشون میدیم، ولی با محدودیت. آقا تو این شرایط عالی رو داری ولی تا فلان زمان بیشتر وقت نداری، یا تا فلان تعداد بیشتر وقت نداری. یا حالا با روش هایی که یاد میگیرید فالوور رو بیتاب محصولتون میکنید. من بهت یاد میدم چطوری باید این کارو میکنه این کارو، نگران نباش. بیتاب محصولت میکنه و منتظرش میذاری. میگه فروش ندارم، یعنی درجا وقتی بیتابش میکنه نمیگی بفرمایید اینم محصول، میگه من فروش ندارم، الان نمیتونی خرید کنی، صف درست میکنه. با این کار صف درست میشه تا در یک تاریخ و ساعت مشخص فروش رو باز میکنی. با این کار سیل عظیمی از درخواست خرید میاد سمتتون و شما در مدت کوتاهی پول زیادی میاد توی حسابتون. پس ما قراره این کار رو انجام بدیم و تمام ادعایی که من میکنم تو سریع میتونی به پول زیاد برسی روی اینه. و طبق تجربه من اگر کاری که بهت میگم رو اولین کمپین رو رفتی، بعد کاری که بهت میگم رو انجام دادی، بعد دومی کمپین رو رفتی، دوباره کاری که بهت میگم رو انجام دادی، بعد سومی کمپین رو رفتی، تو دهمین کمپین بهت میگم رو انجام دادی، بعد دومی کمپین رو رفتی، دوباره کاری که بهت میگم رو انجام دادی، بعد سومی کمپین رو رفتی، تو دهمین کمپین فروش مثبت 1 میلیارد تومان سود خالص رو خواهی زد. باور کن این عددها رو. دارم بهت میگم دانشجوهای من چقدر به درآمدهای بالا رسیدن، به خاطر همین من اینقدر با اطمینان دارم بهت میگم. و هیچ زمانی مثل الان نبوده که اینقدر مشتری زیاد باشه، اینقدر راحت بشه یک محصول معرفی کرد و چندین هزار نفر ببینن و ازت خرید بکنن و تو میلیاردر بشی. و به تو میرسه. کی میاد آموزش ببینه؟ همه پی حاشیه‌ان. پی حاشیه هم نباشن جرئت نمیکنن بابت آموزش پول بدن. تو این مراحل رو رد کردی و الان اینجایی. به خاطر همین در مورد این عدد باهات صحبت میکنم، وگرنه من جرئت نمیکنم با آدم عادی در مورد این عدد صحبت کنم. دوره شماره 1 سیستم تکرار شونده. بهت میگم به صورت تکرار شونده هی کمپین بری، حالا محصولتو دوباره بهبود بدی، دوباره تبلیغات بری، پستاتو درست کنی، استوریاتو درست کنی، لایواتو درست کنی، دوباره کمپین بری، دوباره تبلیغ بری، دوباره پست و استوری و لایو، دوباره محصولتو بهبود بدی. همینطوری به صورت تکرار شونده انقدر این کارو انجام میدی تا اونطوری که من میگم به صورت تکرار شونده. توی این دوره تکرار شونده رو زیاد میشنوید. اسم تکرار شونده رو زیاد میشنوید چون همه چیز قراره به صورت تکرار شونده رخ بده. به صورت تکرار شونده کمپین فروش بذارید، به حرفای من گوش بدید و اونطوری که من میگم به صورت تکرار شونده کمپین فروش بذارید، نهایتا تو دهمین کمپین فروش مثبت 1 میلیارد تومان سود رو میزنید. یعنی شما ماهی یه دونه کمپین قراره برگزار کنید، 10 ماه دیگه، 1 سال دیگه شما 1 میلیارد تومان سود رو خواهید زد و این غیر از خودت نمیتونه مسئولیت زندگی تو قبول بکنه. اگر اجرا نکنی، اگر بازم بترسی، جیگرشو نداشته باشی، بازم بگی، بازم بشینی فکر بکنی میشه نمیشه، فقط باید حسرت بخوری. حسرت همسری که به خاطر بی‌عرضگی جناب عالی شرایط سخت رو تحمل کرد. حسرت فرزندی که به خاطر ترس تو
باید همیشه حسرت داشته های دوستاشو بخوره. حسرت بهشتی که خیلیا بهش رسیدن و تو جهنم ترسات موندی و به هیچ جا نرسیدی. پس ازت میخوام از ترس این که بعداً حسرت نخوری فکر نکنی، دلو بزنی به دریا و خودتو بندازی توی پست گذاشتن، بندازی توی استوری گذاشتن و ندونی چه اتفاقی میفته و بدونی همه هیجان زندگی به همین است. بذار لایف بذار. حالا بهت میگم دقیقاً بعد چه کاری انجام بدی. فقط ازت میخوام تا 10مین کمپین گوش کن. فقط ازت میخوام تا 10مین کمپین هر چی که شد دهنتو ببندی و کاری که میگم رو انجام بدی. اینی که بهت میگم عزیز دلم دهنتو ببندی، دهن افکارت رو ببند. یعنی اگر که کمپین گذاشتی، کاری که گفتم رو کبابیش انجام دادی، بعد کمپین گذاشتی، اون چیزی که خواستی نشد، مثلا فکر میکردی 50 تا میفروشی 3 تا فروختی، خب خیلی آدم فس میشه، خیلی حالش بد میشه، خیلی ناامید میشه. اینجا اون افکاری که میاد سراغت، خاک بر سرت کنن، تو چقدر بی‌لیاقتی، تو نتونستی، بهت گفتم بازار خرابه، هی به حرف من گوش نکردی، بابا پول دست مردم نیست، این محصول رو نمیخرم. این افکاری که میاد سراغ همه میاد. بذار ادامه‌شو بهت بگم. کاری که میگم رو انجام بدی و دهنتو ببندی، دهن افکار رو ببندی و کاری که میگم رو انجام بدی. چه شد چه نشد، چرا دلار اینطوری شد، اگه نشه چی، تو این کمپین هیچی نزدم پس تو کمپین‌های بعدی هم نمیزنم، من نمیتونم، اونا شانس دارن که تونستن، اونا همشون از من بیشتر بلدن، اوضاع داره هر روز بدتر میشه. اینا رو دهنتو ببند و تا 10مین کمپین هر چی که شد کاری که بهت میگم رو انجام بده. بعد از 10مین کمپین هر کاری که دوست داشتی بکن، هر فکری که اومد تو سرت رو قبول کن، ولی تا 10مین کمپینی که با من داری پیش میری دهنتو ببند و فقط اجرا کن. همه این فکرایی که میاد سراغت از دلم توهمه، مثل خواب و خیاله. همه این فکرها مثل خواب و خیاله. این فکرها تو این شرایط همیشه میاد و برای همه هم میاد. پس لطفاً سوسول نباش. به محض اینکه نشد چی کار کنم، من نتونستم، من بیورزم، اون تونست من نمیتونم، چرا برای اون کمپینش گرفت برای من نگرفت، اون یکی اومد گفت من تو فلان پیجم انقدر پول در آوردم پس چرا من نمیتونم. اینا رو بذار کنار. بچه سوسول نباش، بچه ننه نباش، بزدل نباش. این فکر رو بذار کنار. تنهاشو نذار این حرف رو تاثیر بذاره. این فکرها توی این شرایط همیشه میاد و برای همه میاد و اشتباهه. همیشه میاد برای همه میاد و همیشه هم اشتباهه. پس لطفاً سوسول نباش و اجازه نده این فکرها فلجت کنه. سکوت کن، سکوت، دهن افکار رو ببند و تا 10مین کمپین کارهایی که میگم رو تکرار کن. این فکرایی که سراغت میاد وقتی که اقدام کردی، پست گذاشتی، استوری گذاشتی، تبلیغ رفتی، کمپین رفتی، اونطوری که خواستی نشد، پست گذاشتی ویو نگرفت، تو اکسپلور نرفت، نشد، لایک نگرفت، کامنت نخورد، استوری گذاشتی کسی دایرکت نداد، نگات نکردن، گفتی بچه نظر شما چه، هیچ کس توی دایرکت جواب نداد، تبلیغ رفتی، هر فالوور برات در اومد 10,000 تومان، 20,000 تومان، 30,000 تومان، 50,000 تومان در اومد. برای همه ما این اتفاق افتاده. کمپین رفتی فکر می‌کردی مثلا 100 تا میفروشی، تخمینت این بود، تو کمپین اول 2 تا فروخته به جای 100 تا. برای همه ما این اتفاق افتاد. دهن افکارتو ببند. همه افکارا میاد، وای دیگه نمیشه، گفتم الان مشتری پول نداره، الان اوضاع بازار کساده، دیدی بهت گفتم تو نمیتونی، تو تکنیک فروش بلد نیستی، فقط احمد کرده تونسته تو نمیتونی، فقط بقیه تونستن تو نمیتونی، اونا از تو بهترن. یه نفر میاد میگه که مثلا تو حساب کن توی کمپین فکر می‌کردی 100 تا میفروشی، 2 تا فروختی، 1 میلیون تومان مثلا سود کردی، 200,000 تومان سود کردی. تو همون موقع یه نفر میاد میگه ببین
من کمپین گذاشتم 2000 تا فروختم، اینجا اصلا آدم میپوکه، اصلا من 2 تا فروختم اون 2000 تا. اینجا به حرف هیچ کس گوش نده. این سما و این طلا برای همه هست، تو مسیر برات پیش میاد. ببند دهن افکارتو، ببند دهن مردمو. راههای ارتباط از هیچ سوال نپرس تو چقدر فروختی، من اینقدر فروختم، تو چقدر. تو این مثلا سمینارها اینا با هم دیگه آشنا میشید، نپرس از هیچ کس، نه برای خودتو بگو نه برای دیگه، چون من میدونم که بقیه راست نمیگن، الکی میگن. خب فقط حالتون میخوام بد کنه، مثلا میخوان جلب توجه کنن، یا مثلا 200 تا دونه فروخته، 20 تا فروخته، میگه من 2000 تا فروختم. اصلا گوش نده به حرف هیچ کس. نه از اوضاع خودت برای دیگران بگو، نه بخوای از اوضاع دیگران اطلاع داشته باشی. ولی عزیز دلم، من همه اینا رو دارم میگم، دارم اینجا رو برای خودمو اینجا برات شرح میکنم، ولی من هر چی بگم بازم وقتی اولش نتیجه دلخواهتو نمیگیری حالت بد میشه. اینجا این حال بد و جدی نگیر، اصلا با همون حال بدت اقدام بازخور اصلاح کن. این حال بد برای همه میاد، این فس شدن برای همه میاد. با همون حال بدت اقدام بازخور اصلاح کن، با همون ناامیدی، با همون فس شدنت بازم برو. نذار این فکر حالتو بد کنه. و ببخشید این فکر حالتو بد میکنه، ولی با همون حال بدت هم برو. و میگه الذین یؤمنون. خدا چطوری باید بهت بگه که آقا کسانی که به غیب ایمان آوردند. وقتی میگه کسانی که به غیب ایمان آوردند، یعنی کسانی که وقتی که کمپین رفتن کسی ازشون نخرید، وقتی که پست گذاشتن کسی لایک نکرد، استوری گذاشتن کسی دایرکت نداد، تبلیغ رفتن کسی فالو نکرد. اینا همه غیبه، ولی من میخوام بهت بگم به غیب ایمان بیار. این که وقتی که هنوز میخوای پست بذاری نمیدونی چه اتفاقی میفته. وقتی میخوای پست بذاری، استوری بذاری، تبلیغ بری، کمپین بری، نمیدونی چه اتفاقی میفته. توی اینستاگرام توی استوریت میگی بیاید بخرید، کسی نمیخره، ولی تو ایمان بیار، بدون اون زیر داری وولشون داری میدی، ولی خط هیجان رو هنوز رد نکردی که فالوور بیاد و ازت بخره. تو باید بزنی خط هیجان رو رد کنی. ولی وقتی که میگی بیا بخر، در مورد محصولت صحبت میکنی، ترغیبشون میکنی، درد ایجاد میکنی، حالا تکنیکایی که بهت میگم، اون پایین داری اتفاقاتی میفته ولی تو نمیبینی. غیب هنوز، به اون غیب لعنتی ایمان بیار. نمیبینی ولی بهش ایمان بیار. مثل همه نباش. بقیه آدما وقتی که یه کاری میکنن نتیجه نمیگیرن فس میشن، ناامید میشن، رها میکنن. تو اینطوری نباش، سوسول نباش، به غیب ایمان بیار. و اینه که تو زمانی که از این مسیر اقدام بازخورد اصلاح برای کارهایی که بهت میگم، تو مسیری سرازی میکنی، این کاری کردی نشد، دوباره ایده پردازی میکنی، اصلاحش میکنی، یه دفعه میبینی همونجا غیب ظاهر میشه و معجزه اتفاق میفته. به غیب ایمان بیار. یا الذین یؤمنون بالغیب و یقیمون الصلاة، یعنی کسانی که به غیب ایمان آوردن، نمیدونن چه اتفاقی قراره براشون بیفته، ولی اقدام کردن. برای اونا بهشت ظاهر میشه، اونا بهشت در انتظارشونه. بهشت چی؟ بهشت این که مهمترین بهشت اینه که حسرت دیگه نمیخورن، در حسرت نمون. حالا بماند این که میتونی بهترین خونه رو داشته باشی، بهترین ماشین رو داشته باشی، بهترین سفرهای لوکس رو بری، بهترین خرج رو بکنی برای خودت، بهترین کمک رو به دیگران بکنی، برای زن و بچت بهترین شرایط رو فراهم کنی، برای شوهرت بهترین شرایط رو فراهم کنی، برای پدر و مادرتون بهترین شرایط رو فراهم کنید و کیف کنید، غرور داشته باشید از اینکه تونستم اینقدر زندگیمو جذاب بسازم.